امشب در 24 خبر فوری نشست محرمانه دولت و کنگره آمریکا درباره ایران تا دقایق دیگه. مقامات وزارت خارجه و وزارت دفاع آمریکا با اعضای کنگره درباره توافق اتمی با ایران گفتگو می‌کنند. 70% اعدام‌های خاورمیانه در ایران، گزارش سالانه عفو بین‌الملل از افزایش آمار اعدام‌ها در منطقه. و جلسه قانونگذاران آمریکایی با بنیانگذار اوپن ای آی سام آلتمن به سناتورها گفته در نبود مقررات او نگران آسیب هوش مصنوعی به جهانه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. تا دقایق دیگه اینجا در واشنگتن کنگره آمریکا میزبان جلسه محرمانه با حضور مقامات ارشد دولت بایدن و سنا درباره ایرانه. به گزارش پولیتیکو در این جلسه وندی شرمن معاون وزیر خارجه آمریکا و کالین کال معاون وزیر دفاع شرکت میکنن. این جلسه که به خواست میچ مکانل رهبر اقلیت جمهوریخواه سنا تشکیل میشه، نخستین جلسه ویژه اعضای دولت بایدن با نمایندگان مجلس سنا درباره ایرانه. پولیتیکو به نقل از کارمندان سنا نوشته بخش عمده این جلسه به موضوع توافق اتمی با ایران مربوطه و یک منبع هم گفته در توافق اتمی با ایران پیشرفت‌هایی به دست اومده. در این گزارش اومده که رابرت مالی به خاطر مرخصی در این جلسه حضور نداره، اما معاونش در سنا حاضر خواهد شد. همکارم آرش علایی دقایق پیش از سناتور ریچارد بلومنتال پرسید انتظار داره در این جلسه چه چیزی بشنوه. من واقعا روی آنچه که در این نشست توجیهی میشنوم تمرکز خواهم کرد و فقط گوش میسپارم به این که دولت دقیقاً چه چیزی میخواهد بگوید. اما هر توافقی با ایران باید قابل اجرا و الزام آور باشد و اطمینان حاصل شود که ایران به سلاح هسته‌ای دست نخواهد یافت. آرش علایی همکارم از کنگره به ما پیوسته. آرش، چه میدونیم در مورد این جلسه محرمانه؟ ببین، اگه اون گزارش پولیتیکو رو بخونید میگوید ساعت 4 آغاز خواهد شد این جلسه محرمانه، اما ایمیلی که گالری خبری سنا برای خبرنگاران فرستاده است میگوید ساعت 2:30 بعد از ظهر، یعنی حدوداً 1 ساعت پیش، جلسه محرمانه کمیته اطلاعاتی شروع شده است. نمیگوید راجع به چه موضوعی، به این معنی هم نخواهد بود که از ساعت 2:30 تا 4 ساعت راجع به ایران صحبت نخواهد شد. این جلسه همونجور که شما گفتید غایب بزرگ داره. آقای رابرت مالی، نماینده ویژه وزارت خارجه در امور ایران. جالب این است که بدونیم تقاضای این جلسه ماها پیش توسط رئیس اقلیت سنا داده شده. آقای میچ مکانل مدت هاست میره فرداد روی صحنه علنی مجلس و انتقاد میکنه از دولت بایدن در قبال سیاست‌هاش در مورد ایران و میگوید در دوره بایدن جمهوری اسلامی جری‌تر شده است و گستاخ‌تر شده است و دولت بایدن شکست خورده در اینکه بخواد جمهوری اسلامی رو بیاره برای اینکه یک مذاکره سودمند اتمی انجام بدهد. حالا به نظر میاد بعد از ماها این خواسته بالاخره اجابت شده است، ولی با اینکه ماها دولت وقت داشته، آقای رابرت مالی در این جلسه غایب هست. همونجور که شما گفتی خانم وندی شرمن حضور خواهد داشت، یکی از اعضای اصلی تیم مذاکره کننده برجام اصلی در واقع در تیم آقای اوباما حضور داشت. خانم وندی شرمن میدونیم به زودی ایشون از وزارت خارجه خواهند رفت. همچنین آقای کالین کال معاونت وزارت دفاع حضور خواهد داشت. آقای کالین کال به شدت انتقاد میکرد از دولت ترامپ و مخصوصا بعد از کشته شدن قاسم سلیمانی بارها انتقاد کرده بود از سیاست نظامی دولت ترامپ. همچنین جمهوری خواهان از آقای کالین کال بارها انتقاد کردند برای صحبت هایی که انجام داده بود در مورد اسرائیل. غیر از ایشون هم معاون سازمان اطلاعات ملی مورگان میر حضور خواهد داشت و معاونت مبارزه با تروریسم و اطلاعات مالی از خزانه داری آقای براین نلسون. بارها اسم آقای براین نلسون رو در طول چند وقت اخیر شنیدیم، مخصوصا مربوط به اخبار در واقع تحریم های خزانه داری علیه جمهوری اسلامی و همچنین دریابان استیفن کولر حضور خواهد داشت از مرکز ستاد مشترک ارتش آمریکا. همونجور که تو گفتی، یک منبع به پولیتیکو گفته در مذاکرات اتمی با جمهوری اسلامی پیشرفتی حاصل شده است. به نظر می آید که بالاخره مقامات دولت بایدن احساس می کنند که به اندازه کافی گزارش و بروز رسانی دارن برای اینکه بخوان بیان با سناتورها صحبت کنن در این زمینه. شنیدید صحبت های سناتور بلومنتال رو با من. یکی از دموکرات هایی است که
علنا از توافق اتمی با ایران حمایت می‌کند، اما ایشون هم بسیار محتاط بود در گفته‌هاش با من. گفت گوش فرا خواهد داد ببینه دولت چه چیزی داره برای فروختن، در واقع طرح دولت چه خواهد بود. و بعدم جدای از این مصاحبه وقتی صحبت می‌کردیم ایشون چند بار کلمه راستی آزمایی رو آورد، راستی آزمایی در مورد برنامه اتمی جمهوری اسلامی که یادمون هست وقتی برجام اولیه نوشته شد در اون مورد از دولت اوباما خیلی انتقاد شد که مکانیزم‌های راستی آزمایی چیست. بعدها ما فهمیدیم بعضی از این مکانیزم‌های راستی آزمایی رو خود ایران باید انجام میداده، از جمله برداشتن برخی از نمونه برداری هایی که آژانس قرار بوده تحویل می‌گرفتن و به جای که بازرسای آژانس ببرن اونجا و اونجا بخوان اون نمونه برداری ها رو انجام بدن، اون زمان مشخص شد که خود جمهوری اسلامی نمونه برداری خواهد کرد. و غیر از اون هم منتظریم ببینیم آیا گالری خبری سنا میخواهد یک کنفرانس مطبوعاتی بعد از این جلسه برگزار بکند. تا حالا که گالری خبری سنا گفته است تقاضای ما رو در این باره شنیده است، اما هنوز از کنفرانس خبری مطبوعاتی خبری نیست. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. میدونم که تو همون راهرو هستی، اگر کنفرانس خبری بشه یا خبری درز بکنه در مورد این جلسه، احتمالاً اولین خبرنگار فارسی زبانی خواهی بود که ازش مطلع میشیم. ممنونم از تو آرش علایی در کنگره آمریکا. همونطور که آرش اشاره کرد ساعت 4 بعد از ظهر به وقت محلی اینجا در واشنگتن دی سی قراره این جلسه محرمانه در مورد برنامه هسته ایران شکل بگیره در کنگره آمریکا. الان ساعت اینجا 3:36 به وقت محلی هست، کمی کمتر از نیم ساعت دیگر مانده به این جلسه. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا با ماست. آقای سمیعی، زمزمه هایی هستش که شاید به یک توافق های اولیه یا یک پیشرفت هایی در زمینه مذاکرات هسته‌ای ایالات متحده رسیده. چقدر فکر میکنید که این گزارشات دقیقاً؟ با درود به شما و مردم شجاع ایران. ببینید این یه مقداری دستخوش شایعه سازی است در حال حاضر. همون جوری که دوست خوبمون آقای علایی اشاره فرمودن، یکی از بزرگترین غایبین این جلسه آقای رابرت مالی است، کسی که اگر گشایشی در کار برجام اتفاق افتاده بود، خب ایشون میبایست به عنوان فرد ارشد این مذاکرات اونجا حضور پیدا میکرد. این از یک طرفه. از طرف دیگر این درخواست این جلسه تقریبا 4 ماه پیش داده شده بوده، پس آقای مالی میتونسته که در این جلسه حضور داشته باشه. همین عدم حضور ایشون یه مقداری اگر ما بین خطوط رو بخوایم بخونیم به ما یک نشانه هایی میده که ممکنه به طرف بازگشایی برجام راهی نباشه، ولی سناتورها بالاخره یک راهکاری در مورد اینی که دولت آقای بایدن با جمهوری اسلامی چه برخوردی میخواد داشته باشه رو مرور خواهند کرد. معاون وزارت دفاع هم گفته میشه که در این جلسه حضور داره. نقشی که وزارت دفاع داره بازی میکنه در این نشست رو چقدر حائز اهمیت میبینید؟ نکته بسیار جالبی رو اشاره میفرمایید. برای اینکه از یک طرف وزارت دفاع با وزارت دفاع اسرائیل با همدیگه همکاری‌های تنگاتنگی رو در زمینه تمرین‌های نظامی داشتن در زمینه مسئله جمهوری اسلامی و مسئله هسته‌ای ایران، و از یک طرف دیگر هم همین آقای کالین کال کسی بوده که در مجلس نمایندگان امریکا وقتی که صحبت کرده اونجا اشاره کرده که جمهوری اسلامی یه بازه زمانی تقریباً 2 هفته‌ای احتیاج داره برای اینکه به سلاح هسته‌ای بتونه دست پیدا بکنه. پس حضور ایشون در اونجا و عدم حضور آقای مالی حداقل به من این نشانه رو میده که اونهایی که با رفتار سرسختانه تر و با جمهوری اسلامی طرفداری میکنن ممکنه که دست برتر رو داشته باشن و افرادی که در حال یا در علاقمندی به مماشات با جمهوری اسلامی هستن اونقدر شانسی ندارن، چون خود خانم وندی شرمن هم آخر این ماه دوره فعالیتش به پایان میرسه. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. رئیس شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد از روند انتصاب نماینده جمهوری اسلامی به عنوان رئیس مجمع اجتماعی این شورا دفاع کرده و گفته نماینده جمهوری اسلامی فقط نامزدی بود که از طرف گروه منطقه آسیا پاسیفیک معرفی شد. واسلاو بالک گفته رئیس مجمع بر اساس چرخش منطقه‌ای منصوب میشه تا رئیس هر سال از یک منطقه نباشه و تغییر کنه. آقای بالک گفته قبل از اعلام رئیس مجمع به همه گروه‌های منطقه‌ای خبر داده که تنها یک نامزد از گروهی که امسال نوبتش بوده معرفی شده.
آقای بالک این توضیحات رو در پاسخ به نامه سفیر و نماینده دائم اسرائیل در سازمان ملل ارائه کرده که این انتصاب رو توهینی به قربانیان جمهوری اسلامی دونسته بود که باید دربارش تجدید نظر بشه. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل متحد با ماست. مریم، علیرغم پاسخ‌های این چنینی بسیاری هنوز راضی نیستند. به صحبت‌های سفیر اسرائیل اشاره کردیم. من کمی پیشتر دیدم که نخست وزیر پیشین اسرائیل هم گفته که انتصاب ایران شبیه این هستش که جایزه صلح نوبل رو به بن لادن بدید. دقیقا همینطوره و این اتفاق خیلی نادره، مخصوصا به این دلیل که چطور کشوری که به خاطر نقض گسترده حقوق بشر و سرکوب زنان از یک کمیسیون مقام زن سازمان ملل که یک کمیسیون بزرگ بین‌المللی هست حذف میشه، چطور به عنوان رئیس مجمع اجتماعی شورای حقوق بشر سازمان ملل که یک نهاد مهم دیگر بین‌المللی هست انتصاب میشه. و به همین دلیل ما در 2 روز گذشته از سوی مقام‌های مختلف کشورهای جهانی واکنش گسترده‌ای به این موضوع داشتیم. همچنین نهادهای حقوق بشری، فعالین حقوق بشر و کشورهای عضو سازمان ملل هم به این موضوع واکنش گسترده‌ای نشون دادن. شیرین عبادی یکی از کسانی بود که به این موضوع واکنش نشون داد و در جمع دیگر نهادهای حقوق بشری و کشورهای عضو سازمان ملل به شورای حقوق بشر سازمان ملل و رئیسش نامه ارسال کردن تا در مورد این تصمیمش بازنگری بکنه و تجدید نظر بکنه. اسرائیل هم یکی از کشورهایی بود که نامه ارسال کرد به شورای حقوق بشر سازمان ملل و خواهان تجدید نظر در مورد این انتصاب شد و گفت که علی بحرینی نباید کسی باشه یا جمهوری اسلامی ایران نباید کسی باشه که بتونه رئیس مجمعی بشه که در شورای حقوق بشر سازمان ملل مخصوصاً قرار هست اجرای وظیفه بکنه. گفته شده در نامه‌ای که اسرائیل ارسال کرده به شورای حقوق بشر سازمان ملل که جمهوری اسلامی ایران در مورد همه‌گیری کرونا تئوری توطئه پخش کرده، دسترسی به اطلاعات آزاد رو محدود کرده، آزادی بیان وجود نداره، نقض گسترده حقوق بشر و سرکوب زنان وجود داره در ایران توسط جمهوری اسلامی و چطور چنین کشوری میتونه رئیس چنین مجمعی بشه که قراره که یک جلسه بزرگی رو در ماه نوامبر در 2 روز ریاست بکنه. خب در جوابی هم که رئیس شورای حقوق بشر سازمان ملل پس از 1 روز دریافت این نامه به نمایندگی دائم اسرائیل در ژنو ارسال کرده، دلیل این انتصاب رو یا کلا این تصمیم رو به گردن کشورهای منطقه آسیا پاسیفیک انداخته و گفته که این کشورها تنها یک نامزد برای این پست پیشنهاد دادن. او گفته که در اوایل ماه اپریل نامه ارسال شده از سوی شورای حقوق بشر سازمان ملل به کشورهای منطقه‌ای، به کشورهایی که عضو گروه‌های 5گانه هستند و از این کشورها خواسته شده که نامزدی معرفی بکنن به شورای حقوق بشر به عنوان رئیس مجمع اجتماعی شورای حقوق بشر و تنها در 27 ماه اپریل فیلیپین تنها کشوری بوده که جمهوری اسلامی رو به عنوان نامزد پیشنهاد داده و از اونجایی که قطعنامه 2250 سازمان ملل میگه که دقیقاً دستور این که چطور رئیس این مجمع انتخاب بشه میگه که باید یک نامزدی از طرف این کشورهای 5گانه انتخاب بشه و تنها نامزد جمهوری اسلامی بوده، مجبور شده که شورای حقوق بشر سازمان ملل انتخاب بکنه نماینده جمهوری اسلامی رو و به هر حال موضوعی خیلی پیچیده هست و هنوز واکنش ها به این موضوع ادامه داره. من در مقر سازمان ملل از سخنگوی دبیرکل این سوال رو مطرح کردم و او دوباره ما رو ارجاع داد به سازمان حقوق بشر در ژنو و ما هنوز منتظر پاسخ رئیس شورای حقوق بشر سازمان ملل واتسلا بالک هستیم. ممنونم از تو مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. سازمان عفو بین‌الملل میگه 70% اعدام‌های خاورمیانه و شمال آفریقا در سال 2021 فقط در ایران صورت گرفته. به گزارش این سازمان در سال 2022 اعدام‌ها در ایران نسبت به سال گذشته 83% بیشتر شده
که بیشتر به خاطر قتل و جرایم مرتبط با مواد مخدر بوده. از میان 576 اعدامی که در سال گذشته صورت گرفته 12 نفر زن بودند. دست کم 5 نفر به خاطر جرایمی اعدام شدند که وقتی زیر 18 سال داشتن مرتکب شدند. عفو بین‌الملل با اظهار نگرانی از افزایش این آمار میگه صدور احکام اعدام در منطقه بدون دسترسی به محکمه عادلانه و در ایران به عنوان ابزاری برای سرکوب سیاسی انجام میشه. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از ژنو با ماست. خانم بحرینی، قبل از این گزارش شما هم نگرانی‌های گسترده‌ای بود در مورد افزایش اعدام‌ها در ایران. حرف از این بوده که هر هفته چیزی حدود 10 نفر رو در سال جاری دارن اعدام می‌کنن. چقدر وضعیت الان نگران کننده تر شده در مقایسه با سال‌های پیش با همون استانداردهای ایران؟ با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. گزارش سالانه عفو بین‌الملل تصویری هولناک رو از مجازات اعدام در ایران به جامعه بین‌المللی ارائه میده. ایران همواره در جایگاه شرم‌آور دومین مجری بزرگ اعدام پس از چین بوده. سال‌هاست که این وضعیت ادامه داشته. حتی در سال 2021 هم با اعدام 321 نفر جمهوری اسلامی ایران دومین مجری بزرگ اعدام بود. ولی ما در سال 2022 همونطور که شما اشاره کردین شاهد افزایش 83% اعدام‌ها در ایران بودیم و دست کم 576 نفر توسط جمهوری اسلامی بعد از محاکمه‌های به طور نظاممند، ناعادلانه و غیر منصفانه اعدام شدند. به علاوه ما یک بار دیگه شاهد افزایش وحشتناک اعدام‌های مرتبط با جرایم مواد مخدر هستیم. در فاصله بین سال‌های 2017 و 2020 بعد از فشارهای گسترده جامعه جهانی و فعالیت‌های حقوق بشری این اعدام‌ها کاهش قابل توجهی یافتند و در سال 2020 23 نفر اعدام شدند. اما از 2021 به بعد این اعدام‌ها افزایش داشتند. سال 2021 123 نفر اعدام شدند و حالا 255 نفر اعدام شدند که میشه 44% اعدام‌های صورت گرفته در ایران. این در حالیه که طبق قوانین بین‌المللی استفاده از مجازات اعدام برای جرایم مواد مخدر مطلقاً ممنوع. اعدام از نظر عفو بین‌الملل مجازاتی غیر انسانی و شنیعه که تحت هیچ شرایطی نباید اعمال بشه. اما طبق قوانین بین‌المللی اگر کشورها هنوز مجازات اعدام رو در قانونشون دارن موظفن که فقط اون رو محدود بکنن به جرایمی که در واقع قتل انسان‌ها رو در بر داشته. قربانیان این سیاست مرگبار مبارزه با مواد مخدر هم عمدتاً اقلیت‌های تحت ستم به ویژه اقلیت بلوچ بودن و محروم‌ترین و فرودست‌ترین اقشار جامعه در ایران. خانم بحرینی، تا با ما هستید شاید مستقیما مرتبط نباشه با این احکام اعدام‌ها، ولی میخوام نظرتون رو بپرسم در مورد این جنجالی که الان به پا شده سر انتخاب جمهوری اسلامی در مجمع به عنوان رئیس مجمع اجتماعی شورای حقوق بشر سازمان ملل. واکنش شما چیه به این؟ خب این گونه انتصاب‌ها که در واقع انتصاب‌های سیاسی هستند توسط نهادهای سیاسی سازمان ملل و نه نهادهای تخصصی و حقوق بشری سازمان ملل بازتاب دهنده نظام غیر اخلاقی حاکم بر جهان امروز که بسیاری از کشورها همچنان مناسبات جغرافیایی و سیاسی خودشون را مد نظر قرار میدن به جای اینکه اصول حقوق بشری رو در اولویت قرار بدن، به ویژه وقتی که در واقع در عرصه شورای حقوق بشر تصمیم گیری میکنن. همونطور که ما میدونیم این رأیگیری توسط کشورهای منطقه آسیایی صورت گرفته طبق تقسیم بندی‌های جغرافیایی که در شورای حقوق بشر وجود داره و بنابراین بازتاب دهنده نظریه کل شورا یا اکثریت اعضای شورا نیست. اونچه که مشخصه اینه که شورای حقوق بشر سازمان ملل اکثریت اعضاش اعتراضات سرکوب مرگبار اعتراضات رو در ایران محکوم کردن و یک کمیته حقیقتیاب تأسیس کردن و جمهوری اسلامی ایران سخت در اشتباهه اگر فکر میکنه که با ریاست بر یک جلسه 2-3 ساعته میتونه تصویری که از جمهوری اسلامی در سطح جهان امروز به دنبال سرکوب مرگبار اعتراضات وجود داره رو از بین ببره. کمیته حقیقتیاب سازمان ملل کارش رو شروع کرده، مشغول جمع‌آوری شواهد. این کمیته ها عموماً گزارش‌های مفصل 300-400 صفحه‌ای منتشر می‌کنن و در واقع جمهوری اسلامی به هیچ عنوان نمیتونه از این راه‌های فریبکارانه تصویر خودش رو عوض بکنه، ولی انتخابی شرم‌آوره از سوی
کشورهای این منطقه جغرافیایی آسیایی که در واقع نشون میده هیچ احترامی برای قربانیان نقض حقوق بشر قائل نیستن و همچین کشوری رو به عنوان ریاست این مجمع انتخاب میکنن، مجمعی که جلسه‌ای که قراره به جامعه مدنی فضا بده و کشوری مسئول اونه که جامعه مدنی رو به انواع مختلف زیر سنگین‌ترین و مرگبارترین سرکوب‌ها قرار داده. ممنونم از شما رها بهرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از ژنو. انجمن قلم آمریکا جایزه آزادی نگارش سال 2023 رو به نرگس محمدی، نویسنده و فعال حقوق بشر ایرانی، به خاطر مبارزه در راه آزادی بیان و اندیشه اهدا می‌کنه. جایزه انجمن قلم آمریکا به نویسندگانی تعلق می‌گیره که به خاطر فعالیت‌ها و آثار و نوشته‌هاشون تحت تعقیب قرار گرفتن یا زندانی شدن. انجمن قلم اعلام کرده در مراسم اهدای این جایزه که 2 روز دیگه در موزه تاریخ طبیعی نیویورک برگزار میشه، تقی رحمانی، همسر نرگس محمدی، به نمایندگی از او این جایزه رو دریافت میکنه. خانم محمدی فعلا در اوین زندانیه. امیر سلطانی نویسنده اینجا در استودیو با ماست. خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر به نظرتون حائز اهمیت اهدای این جایزه به خانم محمدی؟ بسیار. الان که ما نقش زنان رو در ایران می‌بینیم، توجه جهانیان اینطوری روی زنان ایرانی در ایران به خصوص در زندان اوین متمرکز میشه، خیلی مهمه و ما واقعا مدیون خانم محمدی و بسیاری از زنان ایران هستیم که در حقیقت جون و بدن و ذهن و همه چیزشون رو برای حقوق بشر و آزادی بیان در ایران دارن در خطر میذارن و حیف که امتیازات اینو دیگران میخوان بگیرن و این جایزه دوباره توجه رو برمیگردونه روی فعالان حقوق بشر در ایران. این انجمن قلم آمریکا اصلا خیلی فعال هست. اگر اشتباه نکنم به خانم نسرین ستوده هم یه بار جایزه داده بودن. چقدر نقش مهمی به نظرتون ایفا میکنه در انعکاس صدای زنان ایرانی در جامعه بین‌المللی؟ بسیار. انجمن قلم آمریکا اولا که انجمن قلم جهانیه، یعنی در تمام ممالک هست و انجمن قلم آمریکا خیلی نفوذ داره. بزرگترین نویسنده های دنیا، بزرگترین نویسنده های آمریکا جزوش هستن، من جمله خانم اتوود و دیگران. برای همین کاری که اینا میکنن هم دولت آمریکا متوجهش میشه و هم تمام نهادهای حقوق بشر دنیا. اگر اشتباه نکنم شما هم یک نقشی در این جریان انجمن قلم آمریکا دارید، یک پنلی رو فکر میکنم مدیریت میکنید. بله، امسال انجمن قلم یه مقدار توجهشون آوردن روی هنرمندا، معمولا رو نویسنده هاست، ولی خب خلاقیت جنبشی که ما در ایران میبینیم واقعا شاهکاره و خیلی مهم بود که هنر اعتراضی ایران و دنیا ببینه، چون هنرمندای درجه یک که ما هر کدومشون یک کوه مقاومتن و هنرشون هم واقعا دریاییه. برای همین یه قسمت خیلی مختصر اینو ما تونستیم نشون بدیم امسال. چقدر چون به هنر اشاره کردید، نه چه هنرمندان چه نویسندگان، به نظرتون در کل در سراسر این جنبش، در این اعتراضات سراسری، چه در رسیدن به این جایی که الان هستیم چه در امتدادش چقدر نقش بازی کردن؟ ببینین چهره ایران و نویسنده و هنرمندا عوض کردن. چه از بزرگانمون بگیرین مثل آقای پناهی یا خانم ستوده، خانم محمدی، الان 170 تا نویسنده به من یه لیست دادن، 170 تا هنرمند تو زندانن. خیلی ها رو ما نمیبینیم ولی هنرشون دور دنیا داره پخش میشه، میدونین؟ و این پخشش، این رابطه‌ای که بین مردم وقتی که یه چیز هنری حتی اگه تو زندان اوین درسته، طوری که این پخش میشه همه رو به هم مربوط میکنه و خب ما الان چهره ایران جدیدی رو داریم میبینیم. در حقیقت یه رنسانس در ایران اتفاق افتاده و ما داریم به اون رنسانس میرسیم، میدونین؟ خیلی زیباست. الان من و شما که داریم صحبت میکنیم در یک رسانه فارسی زبان در خارج از ایرانیم، چون طبیعتاً چنین آزادی عملی در داخل ایران وجود نداره. در مورد کتاب یک مقدار نسبی دیگه با استانداردهای ایران یک مقدار آزادی عمل بیشتری شاید نویسندگان داشته باشن برای ابراز نظرشون. فکر میکنید در اون فضای تنگ و خفقانی که در ایران وجود داره چقدر مهم هست نگارش کتاب‌هایی و مقالاتی که کمک میکنه به روشنگری در مورد وضعیت ایران؟ فوق‌العاده است. شما نگاه کنین خود خانم محمدی وقتی که زندان اوین رو آتش زدن، با تمام فشاری که روشونه هنوز این شهادت رو داشتن و خب قوقا میکنه این چیزا. همه متوجهن که چه ریسکی زنان ایران قبول میکنن، هر چه از روسری برداشتن خود اونم یه کار هنری شده، میدونین؟ یعنی میگم قوقا کردن مردم ایران در یک فاصله خیلی کوتاه
چهره ایران و ایرانی رو در دنیا عوض کردن. ممنونم از شما. امیر سلطانی نویسنده اینجا در استودیو با ما. متشکرم. بیننده 24 هستید از ایران اینترنشنال. تصاویر زنده داریم از کنگره آمریکا، جایی که لوید آستین، آنتونی بلینکن و جینا ریموند در جلسه در ارتباط با روابط آمریکا و چین دارن صحبت میکنن. وزرای تجارت، خارجه و دفاع آمریکا. همین حالا آقای بلینکن رو میبینید که داره در همین رابطه صحبت میکنه. میدونید که روابط آمریکا و چین وارد یکی از متشنج‌ترین دورانش در تاریخ معاصر شده، به خصوص با توجه به فعالیت‌هایی که چین در دریای چین جنوبی داره انجام میده و نگرانی‌ها در مورد آینده تایوان، به خصوص که در یکی دو سال گذشته ایالات متحده آمریکا چندین بار میزبان مقامات تایوانی بوده و همینطور تایوان میزبان پیشتر رئیس مجلس نمایندگان قبلی آمریکا در تایپه بوده و این خشم پکن رو به همراه داشته. نگرانی‌های گسترده وجود داره در مورد نقش فزاینده‌ای که به شکل نظامی به خصوص چین در منطقه اقیانوس آرام داره بازی میکنه. از همین رو هستش که ناتو همین تازگی دفتری در توکیو در ژاپن تأسیس کرده تا با همتای آسیایی خودش بتونه همکاری‌های بیشتری برای حفظ امنیت منطقه بکنه. میدونید استرالیا هم با بریتانیا و ایالات متحده آمریکا توافقی برای گرفتن زیردریایی‌های اتمی کردند که همه اینها تلاشی است از سوی غرب و به رهبری طبیعتاً ایالات متحده آمریکا برای مهار آنچه که حضور گسترده چین در منطقه خوانده شده و شاید از همین رو هستش که تا اندازه‌ای توجه آمریکا هم از خاورمیانه بیشتر به آسیا معکوس شده، متمرکز شده. آنچه می‌بینید الان وزیر دفاع آمریکا هست، لوید آستین، که در همین جلسه کنگره آمریکا در کنار وزیر خارجه آمریکا و وزیر تجارت ایالات متحده دارن با اعضای کنگره صحبت میکنن. سام آلتمن که شرکتش سازنده هوش مصنوعی چت جی پی تی در طرحی برای دولت آمریکا خواستار وضع مقررات برای شرکت‌های فعال در زمینه هوش مصنوعی شده. آقای آلتمن به سناتورهای آمریکایی گفته بزرگترین ترسش از آینده اینه که محصول شرکت او و دیگر توسعه دهندگان هوش مصنوعی به جهان آسیب برسونه. بزرگترین ترس من این است که ما این حوزه، این فناوری، این صنعت باعث آسیب قابل توجه به جهان شویم. به نظر من این آسیب میتواند به شیوه‌های مختلف به جهان وارد شود و همین دلیل ما این شرکت را راه انداختیم. من فکر می‌کنم اگر در این فناوری اشتباهی پیش بیاید ممکن است کاملا اشتباه پیش برود و ما می‌خواهیم در موردش صحبت کنیم. ما می‌خواهیم با دولت همکاری کنیم تا از اشتباه جلوگیری شود. ما سعی می‌کنیم در مورد پیامدهای منفی هوش مصنوعی درک واضح داشته باشیم و کار را که لازم است برای کاهش آن انجام دهیم. گری مارکوس، استاد ارشد دانشگاه نیویورک که به عنوان متخصص در این جلسه حضور داشت، ضمن هشدار از توسعه افسار گسیخته هوش مصنوعی گفت دموکراسی در خطره. من به عنوان یه دانشمند اینجام، به عنوان کسی که به تأسیس شرکت‌های هوش مصنوعی کمک کرده، کسی که هوش مصنوعی رو واقعا دوست داره و کسی که هر روز بیشتر از پیش نگرانه. این فناوری مزایایی داره، اما هنوز نمیدونیم که آیا به خطراتش میارزه یا نه. اساسا این فناوری بی‌ثبات کننده‌ایه که میتونه دروغ‌های متقاعد کننده‌ای رو تو مقیاسی که بشر هرگز قبلا ندیده تولید کنه. خارجی از این فناوری برای نفوذ به انتخابات ما و داخلی از اون برای دستکاری بازار و نظامی سیاسیمون استفاده خواهند کرد. خود دموکراسی در خطره. چت‌بات‌ها فراتر از اون چه رسانه‌های اجتماعی قادر به انجامش هستن میتونن مخفیانه عقاید ما رو تغییر بدن. انتخاب دادایی که برای آموزش هوش مصنوعی استفاده میشن پیامدهایی خواهد داشت که قبلا دیده نشده. کسایی که این داده رو انتخاب میکنن قوانین رو وضع میکنن و بر جامعه به شیوه‌ای ظریف اما قدرتمند تاثیر خواهند گذاشت. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با مساق معماریان. یه نکته جالب توجه که اتفاقا بعضی از نمایندگان هم امروز در جلسه بهش اشاره کردن این هست که معمولا صاحبان کسب و کار دنبال دولت نمیرن که مقرراتی برای محدود کردن اونها وضع بشه. در این مورد خاص اما به نظر میاد شرایط یک مقدار متفاوت هست. چرا؟ به نظرم به خاطر ظرفیت‌هایی هستش که به هر حال این تکنولوژی داره. خود سام آلتمن گفته که به هر حال با یکی از کسانی هستش که علیرغمی که توسعه داده هوش مصنوعی رو، ولی میدونه که ظرفیت‌هایی داره که وقتی که افراد دیگه، سازمان‌های دیگه، شرکت‌های دیگه استفاده بکنن میتونه به سمتی بره که خطرات بسیار زیادی داشته باشه. ولی حالا سوال این هستش که آیا واقعا غول از
چراغ جادو بیرون اومده، قول از قفس پریده و یا اساسا امکانش هست که واقعا برگرده به اون قفس خودش، یا اینکه دولت امکان اینو خواهد داشت در همکاری با صاحبان صنایع مثل کسانی مثل سم آلتمن یا ایلان ماسک که افراد دیگه مقرراتی ایجاد بکنه، همونطور که در این جلسه‌ای که آقای آلتمن در سنای آمریکا شهادت داده بهش اشاره شده، مقرراتی ایجاد بکنه که به هر حال یک مقداری از خطرات جانبی که توسعه چنین تکنولوژی ممکن داشته به همراه بیاره رو اونا رو بتونن کنترل بکنن. از جمله پیشنهادی که کردن در خصوص گواهینامه دادن به برخی از این اعمال هست آقای معماریان، چون مثلا این در مورد حفاری چاه نفت نیستش که قلمرو داشته باشه آمریکا بر سرزمین خودش و بتونه به شرکت‌ها بگه که اینجا میتونید حفاری بکنید اونجا نمیتونید. در شبکه مجازی هست، اینترنت هست، یک فناوری جدید هست، یعنی اگر آمریکا بخواد محدود بکنه ممکنه کشور دیگه بخواد پیگیری بکنه. چقدر سخت میکنه کار رو برای قانونگذاران؟ خیلی سخت میکنه و ما قبلا در مورد این مسئله بارها با هم صحبت کردیم در خصوص این نگرانی هایی که به فناوری های نوظهور هست. ما در تاریخ روزنامه‌نگاری آمریکا که نگاه میکنیم در همین مملکت برای گرفتن تأسیس شبکه تلویزیونی مجوز میخواستن، همین چیزی که الان برای AI میخوان و شرکت های مختلف. به روزنامه ها نگاه میکنیم در واقع میبینیم که براشون مجوز میخواستن و یک به هر حال مقرراتی بودی که الان تو کشور مثل ایران میبینیم که همچنان وجود داره و اون به خاطر این بود که به هر حال سیاستمدارا جامعه احساس نگرانی می‌کرد از ظهور رسانه‌های جدید، ولی به مرور زمان دیدیم که اینها کاری نکرد، این موثر نبوده و کنار رفتن و به هر حال جامعه یک در جامعه اینا جا گرفتن، ولی به هر حال یک سازوکارهایی رو در حوزه‌های قانونی دیدن که به هر حال بتونه که از آزادی‌های مردم، از به هر حال نظم عمومی جامعه حفاظت بکنه. ولی در حال حاضر به نظر میرسه که این نگرانی ها به خاطر این حجمه زیادی هستش که AI در حوزه عمومی ایجاد کرده و نگرانی های عمده که در خصوص دو تا مسئله اصلی که بحث شغل هست، اشتغال هست و یکی بحث این که از این صنعت میشه تکنولوژی استفاده کرد برای به هر حال تقلب و منحرف کردن مردم از اتفاقات واقعی یا پخش اطلاعات غلط و مواردی از این دست. این دو تا مسئله به هر حال نگرانی بسیار زیادی ایجاد کرد. من در بخش شغلش بحث مهمی است، اینطور نیست؟ برای که همیشه معمولا یک فناوری که میاد، فرض کنید دستگاه چاپ که آمد خیلی ها نگران بودن، ماشینای کشاورزی که آمد، تراکتور و اینا خیلی ها نگران بودن، ولی همیشه بالاخره کارهای جدیدی ساخته میشه در پی یک فناوری دیگه یا اون اختلال مناسبی که برای بازار خیلی ها به دنبالش هستن رو به وجود میاره. ولی در این مورد خاص یک نگرانی بسیار بزرگتر وجود داره، چون ممکنه واقعا چیزی نباشه که ماشین نتونه از ما بهتر انجام بده. این مسئله است که بهش بسیاری اعتقاد دارن. در این حال خود سم آلتمن هم اشاره کردی که این AI در واقع هوش مصنوعی یک ابزار هست نه شغل. بنابراین خیلی در خیلی از جایی که از همین AI ممکن استفاده کنن، افرادی خواهند بود که بتونن که به هر حال ازش بهترین کاربرد رو بگیرن و بهترین نتیجه رو در زمان کمتری بهش برسن. بنابراین همین الان در مورد این صحبت میشه که مثلا یه سری افراد به عنوان پرامپت انجینیر مثلا در واقع یه شغل جدیدی خواهد بود، کسانی که میتونن پرامپت های خوب بنویسن، سوالای خوب بنویسن، یعنی هدایت کنن AI رو که بتونه که جواب بهتری بده در زمان کمتری و بتونن که افراد ازش از ظرفش استفاده کنن. بنابراین ممکنه که شغلای جدید ایجاد بشه. ولی خب من در همین طی هفته‌های گذشته افراد مختلفی در دور و بر خودم بودم که مثلا کدر هستن، برنامه‌نویس هستن و فکر می‌کنن که شغلشون خیلی شغل مطمئنی هست، در جایی بسیار مطرح و مناسب و با حقوقای خیلی خوب، ولی نگرانی بسیار عمده دارن که مثلا بخش عمده از کارشون چیزی هستش که توسط AI راحت میتونه انجام بشه و همین الان دیگه باش دارن به قول معروف سرکله میزنن. بنابراین دقیقاً شبیه همون چیزی هستش که وقتی ما با اتوماسیون مواجه شدیم، یعنی جامعه بشری با اتوماسیون مواجه شد، اون نگرانی ها رو باهاش داشت، ولی اتوماسیون یه بخش زندگی ما شد. اون نگرانی که در مورد اتوماسیون بود و طول کشید که جا باز بکنه در جامعه اینها، الان می‌بینیم در مورد AI و هوش مصنوعی هم غلظتش بیشتره، هم شدتش بیشتره و گستردگیش در جای مختلف. ولی حقیقتش میگم الان بحث‌های اولیه از خصوص اخلاقی بودنش، مسئولانه بودنش، قانونی بودنش، مقررات گذاشتن براش، همه این سالها به نظر میاد که در مراحل بسیار جنینی خودش هست و خیلی از کسانی که حتی در مورد این مسائل صحبت می‌کنن، از جمله ایلان ماسک یا همین خود آقای آلتمن، اینها در خصوص اینکه اساساً
چجوری میشه این کارو کرد توافق نظری نداره. همونطور که شما گفتین مثلا خب کشورهای دیگه این کارو خواهند کرد که همه کشورها که مقررات آمریکا پایبند نیستن و اینم ابزارهایی هستش که شما میتونید در سراسر جهان ازش استفاده بکنید و کسی که مثلا اوپن سورس باشه یا مثلا افراد بخوان که بهش دسترسی داشته باشن با مانعی مواجه نمیشن. بنابراین به نظر من این یکی از مسائلی خواهد بود که مطمئن هستم که شما در برنامه‌تون و دیگران بهش خیلی بیشتر خواهید پرداخت در طی ماه‌های آینده. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. بازرس ویژه آمریکا میگه FBI برای تحقیق درباره ادعای همکاری بین کارزار انتخاباتی دونالد ترامپ و دولت روسیه در سال 2016 مدرک واقعی نداشته. بازرس ویژه جان دورهام در گزارش 306 صفحه‌ایش به این نتیجه رسیده که FBI برای آغاز تحقیقاتش بیش از حد به اطلاعات مخالفان سیاسی آقای ترامپ تکیه کرده. تحقیقات درباره ادعای تبانی ترامپ و روسیه در انتخابات 2016 4 سال پیش با این نتیجه گیری پایان یافت که اعضای کارزار ترامپ با روسیه تبانی نکرده بودند. تهمینه ده بزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ماست. رسوایی بزرگی برای FBI، اینطور نیست؟ بله، این قضیه کاملا آبروی FBI رو برده. یعنی یه جورایی الان چوپان دروغگو از آب در اومدن، مخصوصا اینکه در این گزارش بسیاری از مدارک نشون میده که تحقیق روی کمپین آقای ترامپ و اینکه رفتن دنبال کسایی که با آقای ترامپ نزدیک بودن یا اعضای خانواده ایشون همش سیاسی بوده و هیچ ربطی به اون مدارکی که وجود داشته نداشته. و خب طبق قوانین جنایی آمریکا یا حتی قوانین تفتیش که FBI باید اونها رو دنبال کنه، خب این یه جورای قانون شکنی هست و حتی ممکنه شکستن قانون اساسی و حقوق افرادی که با آقای ترامپ همکاری می‌کردن و حتی خود آقای ترامپ هم باشه. کلاً در پرونده‌های قضایی که با چهره‌های سیاسی درگیر میشن خیلی پیدا کردن اون بالانس دشواره، اینطور نیست؟ چون معمولا آدما در مورد یک رئیس جمهور، در مورد معاون رئیس جمهور یه نظری دارن دیگه، یا موافقشن یا مخالفشن. چقدر دیگه طرف باید واقعا به اصول حرفه‌ایش معتقد باشه که در کارش اجازه نده که اون قضاوت‌های شخصیش مداخله کنه؟ بله، و این یه چیزی هستش که وکلا وقتی که وارد دانشکده حقوق میشن این قضیه رو خیلی سعی میکنن بهشون یاد بدن که قضاوت کردن یا حتی مدرک پیدا کردن و تصمیم گرفتن در مورد اینکه خب مثلا این ارگان‌های سیاسی آمریکا مثلا مثل وزارت دادگستری، خب افرادی اونجا کار میکنن که هم از حزب دموکرات هستن هم از حزب جمهوری خواه هستن. نهایتا اینها باید به فکر مردم آمریکا باشن، چون که اینها دارن برای مردم آمریکا کار میکنن. قضیه دیگه سیاسی نیست در اون لحظه. و این نشون میده که ما الان شاهدش بودیم که این گزارش نشون میده که خب این افرادی که در وزارت دادگستری یا FBI بودن اهداف سیاسی خودشون رو ارجحیت دادن و برای مردم آمریکا کار درستی انجام ندادن. همونقدر که به قول شما بی‌اعتباری برای FBI داره به همراه داشته، احتمالاً به آقای ترامپ هم کمک خواهد کرد در کارزار بعدش. اینطور نیست؟ میگه ببینید من بارها میگفتم که این داستان روسیه یک تقلبی بیشتر نیست و کلکی سیاسی بیشتر نیست، اینم نتیجه شد. بله، و این خیلی به کارزار انتخاباتی ایشون کمک خواهد کرد، به خاطر اینکه این نه تنها نشون میده که ایشون از روز اول وقتی گفتم من بیگناه بودم درست میگفته، بلکه نشون میده که خب یه افرادی هستن در دولت آمریکا که میخوان بر ضد ایشون کار کنن و خیلی از کسانی که طرفدار آقای ترامپ هستن معتقدن میگن که ایشون یه کار درستی داره انجام میده که این افراد خرابکار در دولت آمریکا میخوان برن و ایشون رو از قدرت سلب کنن. یه نکته دیگه که خیلی جالب بود در این گزارش نشون میداد که ببین اگه یادتون باشه سال 2015 ایمیل های خانم هیلاری کلینتون هم منتشر شد، ولی دولت سراغ روسیه و خانم کلینتون نرفت. ولی بلافاصله به محض اینکه اینها یه تحقیقات اولیه البته شروع کردن دیگه، ولی به جای نرسیدن ولی وقتی که تهمت‌های بسیار سطحی در مورد آقای ترامپ و ارتباطش با روسیه معلوم شد، FBI تمامی افرادش رو و میلیون‌ها دلار صرف کرد در طی سالها. خب این تحقیقات خیلی طول میکشه و این باعث شد که خب بار خیلی زیادی بر دوش خود خانواده آقای ترامپ، اعضایی که توی کمپینشون کار می‌کنن بذاره و خب الان معلوم شد که همه اینها سیاسی بوده و واقعا هیچ مدرکی وجود نداشته. همونطور که گفتم طبق رویه قضایی آمریکا FBI نمیتونه بدون یک مدرکی که فرای شک beyond reasonable doubt that's لغت حقوقیشه، باید مدارک بسیار زیادی داشته باشن که بتونن حتی این
تفتیش ها رو شروع کنن و FBI نداشته این مدارک رو و اومدن به نام امنیت ملی قوانین رو زیر پا گذاشتن و حقوق آقای ترامپ و بسیار از افرادی که تو کمپینشون کار کردن رو نقض کردن. حالا چقدر فکر میکنید که احتمالاً FBI از این اتفاقی که افتاده ممکنه درس بگیره و در پرونده‌های بعدی و در جنجال‌های بعدی که احتمالاً کم نخواهد بود با احتیاط بیشتری عمل کنه؟ این دفعه اول نیست که FBI همچین قضیه‌ای داره و اینکه ظاهراً که درس نمیگیرن، در صورتی که FBI گفته که ما از این قضیه درس گرفتیم و خیلی از اون افرادی که در این تفتیش حضور داشتن رو یا بیرون کردن یا اینکه سعی کردن که پروتکل هاشون رو تغییر بدن، دقت کنن که در آینده چه کیس هایی رو برمی‌دارن، چون به هر حال خب این یه انتخابی که دادگسترها باید انجام، بله، دادستان ها در ایالت ها یا حتی در وزارت دادگستری و وزارت دادگستری و FBI گفتن که ما سعی کردیم این قضیه رو جبران کنیم، ولی معلوم نیست. مهم اینه که الان اعتماد مردم آمریکا نسبت به FBI و حتی وزارت دادگستری الان بسیار خدشه‌دار شده و همه اینها نهایتاً به نفع آقای ترامپ تموم خواهد شد و اینکه سال 2024 سال بسیار دیدنی خواهد بود وقتی آقای ترامپ به کارزار انتخاباتی میره جلوی آقای بایدن و دموکرات‌ها 100% انتقامش رو خواهد گرفت. ممنونم از شما. تهمینی ده بزرگی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیوی واشنگتن ما. خب قبل از پایان برنامه تصاویر زنده هم داریم از داخل کنگره آمریکا. همونطور که بهتون در ابتدای برنامه گفتم جلسه محرمانه‌ای در کنگره در جریان هست برای بررسی رویکرد ایالات متحده آمریکا در مقابل برنامه هسته ایران. خبرنگار ما آرش علایی هم اونجا هست. این جلسه محرمانه هست. آقای ملی خودش حضور نداره، معاونش اما حضور داره. خانم بندی شویرمن اونجا هست و تعدادی از سناتورها هم در این جلسه شرکت خواهند کرد. به محض که اطلاعات بیشتری در مورد نتیجه یا گفتگوهای امروز به دست بیاریم حتما شما رو هم در جریان قرار خواهیم داد. ممنون از همراهیتون. برنامه رو هم با همین تصاویر از کنگره آمریکا به پایان می‌بریم.